روسا هنوز در افغانستان. احمدشاه مسعود سیاستمدار، فرمانده نظامی و وزیر دفاع پیشین افغانستان بود. او در جنگ شوروی در افغانستان و جنگ‌های داخلی افغانستان نقش مهمی داشت. عرض سلام و خوش آمدید دارم خدمت تمامی شما دوستان و همراهان همیشگی میدیا پلاس. در این ویدیو با معرفی احمدشاه مسعود از دوران کودکی و نوجوانی، دوران اشغال افغانستان توسط ارتش سرخ، مقاومت در برابر نیروهای شوروی، حملات پنجشیر، رویش سازماندهی نظامی احمدشاه مسعود، دولت مجاهدین، حادثه افشار، ترور و پیچیدگی های سیاسی قتل احمدشاه مسعود میپردازیم. با ما تا پایان همراه باشید و برای حمایت از ما ویدیو را لایک کنید و نظرات زیبایتان را هم در بخش کامنت با ما شریک سازید. مردم ما را و جهاد ما را کمک و همکاری کردن یک عالم سپاسگزار هستیم. احمدشاه مسعود از فرماندهان برجسته افغانستان علیه اشغال شوروی بین سالهای 1979 تا 1989 بود. در دهه 1990 شاخه نظامی دولت افغانستان را علیه شبه نظامیان رقیب رهبری میکرد و پس از غلبه طالبان نیروهای نظامی مخالف طالبان را در شمال افغانستان رهبری میکرد. احمدشاه مسعود یکی از بزرگترین فرماندهان جنگهای چریکی در قرن 20 بود. به دلیل آنکه به دفعات توانست از زادگاهش دره پنجشیر در برابر حملات ارتش سرخ شوروی دفاع کند و از اشغال پنجشیر جلوگیری کند، دولت افغانستان در دوره ریاست جمهوری حامد کرزی به او لقب قهرمان ملی داد. در افغانستان روز ترور شدن او 9 سپتامبر به عنوان یک روز ملی به نام روز مسعود نامگذاری شده است. دوستداران مسعود نیز به وی لقب آمیر صاحب شهید به معنای فرمانده شهید ما داده اند. در سال 2021 پلاک یادبودی در فرانسه برای بزرگداشت او تهیه و نصب شد و در همین سال بالاترین نشان افتخار تاجیکستان برای تقدیر از او در نظر گرفته شد. دوران کودکی و نوجوانی. احمدشاه فرزند سرهنگ دوست محمد خان در 11 سنبله 1332 یا هم 2 سپتامبر 1953 میلادی در روستای جنگلک بازارک واقع در دره پنجشیر زاده شد. دگروال دوست محمد پدر احمدشاه از افسران ارتش افغانستان در دوران سلطنت محمد ظاهر شاه بود و پدر بزرگش یحیی خان یکی از بزرگان مردم پنجشیر به شمار می رفت که در دوران پادشاهی امان الله خان به عنوان کارمند و مأمور رسمی دولت وظیفه خزانه‌داری نقدی را به عهده داشت. او همچنان در تشویق و جمع‌آوری مجاهدان و مبارزان از زادگاه خود یعنی وادی پنجشیر برای کسب استقلال از استعمار بریتانیا در سلطنت شاه امان الله شخص فعال و پرتحرک حساب می‌شد. دگروال دوست محمد مثل بسیاری از افسران ارتش و کارمندان دولت در سال‌های کاری رسمی خود پس از هر چند سالی محل کار و وظیفه‌اش تغییر می‌کرد و به همین دلیل احمدشاه مسعود هم همراه خانواده خود به ولایات مختلف رفته و دوران کودکی و نوجوانیش را در مکتب های مختلف درس خوانده. زن ها میتونند که رای بتن، میتونند که خود کاندید کنند، میتونند تحصیل کنند، میتونند. گرچند احمدشاه مسعود سالهای آغاز کودکی خود در زادگاهش دره پنجشیر گذراند و در 5 سالگی شامل صنف اول مکتب بازارک گردید، ولی قبل از اینکه صنف اول به پایان برسانه با خانواده خود به کابل رفت و در مکتب شاهد شمشیر شامل شد و دوران متوسطه و لیسه را در لیسه استقلال کابل به پایان رسانده و در سال 1353 با شرکت کردن در آزمون کانکور وارد دانشکده مهندسی دانشگاه پلی‌تکنیک کابل شد. همزمان با ورود به دانشگاه مهندسی پلی‌تکنیک کابل در سال 1352 رسماً عضویت نهضت اسلامی افغانستان را پذیرفت و در تابستان سال 1354 رهبری مبارزه در نخستین قیام پنجشیر در برابر حکومت وقت را به عهده گرفت. قیام ناکام گشت و چندی از همکاران مسعود از جمله شاه عبدال دستگیر شد و بعداً اعدام شد. مسعود هم که تحت تعقیب دولت بود با پاکستان رفت. آن قیام را اشتباه محض خواند و از همانجا راه خود را با گلبدین حکمتیار جدا کرد. دوران اشغال افغانستان توسط ارتش سرخ و مقاومت احمدشاه مسعود در برابر نیروهای شوروی. با وقوع کودتای کمونیستی 7 ثوری 1357 و آغاز جهاد،
احمد شاه به نورستان و کنر می رود و با رهبری دسته های کوچک مجاهدین به شکل عملی در رهبری مبارزه در برابر رژیم کمونیستی وابسته به شوروی شرکت می کند. مسعود در جوزای 1358 در رأس یک قطعه از چریک های مجاهد نورستان وارد پنجشیر می شود و در هفته سرطان 1358 نخستین دسته های منظم چریکی را در دره پنجشیر ایجاد می کند. پس از 3 سال نبرد با روزها در سال 1361 در پی شکست کامل 6 تهاجم گسترده ارتش اتحاد شوروی به پنجشیر، فرمانده کل نظام روزها در افغانستان برای توافق آتش بس با احمد شاه مسعود وارد مذاکره شد و برای 2 سال این توافق به امضا رسید و در نتیجه در سال 1982 که در واقع روزها با این توافق مجاهدین برای نخستین بار به با عنوان یک طرف سیاسی به رسمیت میشناسند، مسعود از فرصت به دست آمده بیشترین استفاده را کرده و به سازماندهی نیروهای مقاومت در برابر اشغال افغانستان در بیرون از دره پنجشیر اقدام میکنه. در همین راستا با ایجاد شورای نظار، یکی از منظمترین تشکیل‌های نظامی و چریکی در برابر اشغال شوروی و رویارویی با رژیم کمونیستی را پایه‌گذاری میکنه. شورای نظار در ابتدا متشکل از حزب‌ها و گروه‌های مختلف در 9 ولایت شمالی افغانستان ایجاد میشه. از سال 1358 تا سال 1367 8 حمله ارتش متجاوزین اتحاد شوروی سابق در پنجشیر به شکست کامل انجام پیدا میکنه و به می اساس از سال 1367 به بعد پنجشیر همچون دژ تسخیرناپذیر باقی میماند. به دنبال بیرون شدن آخرین سرباز اتحاد شوروی از خاک افغانستان در تاریخ 13 میزان 1369 به ابتکار احمد شاه مسعود، شورای عالی فرماندهان ارشد جهادی افغانستان در شاسلیم ولایت بدخشان به تاریخ 9 اکتبر 1990 دایر شد. در این اجلاس اکثر فرماندهان معروف مجاهدین از جمله نماینده از محمد اسماعیل خان نیز حضور داشتند. فرماندهان در این نشست راهبرد مبارزه در برابر جمهوری دموکراتیک افغانستان تعیین میکردند. در پی برگزاری اجلاس شاسلیم در عقرب 1369، رئیس ستاد ارتش پاکستان احمد شاه مسعود به پاکستان دعوت میکنه و به این ترتیب احمد شاه مسعود سفر کوتاهی به پاکستان انجام میدهد. و ضمن دیدار با مقامات پاکستان و سران مجاهدین مستقر در پاکستان، راهبرد مستقل فرماندهان مجاهدین در مبارزه در برابر رژیم کمونیستی را به آگاهی آنها می‌رساند. حملات پنجشیر. حملات پنجشیر رشته جنگ‌هایی بود بین نیروهای ارتش سرخ و ارتش جمهوری دموکراتیک افغانستان با مجاهدین تحت امر احمد شاه مسعود. برای کنترل دره استراتژیک پنجشیر در 9 سال اشغال افغانستان توسط اتحاد جماهیر شوروی بین سالهای 1359 الی 1367 خورشیدی رخ داد. ارتش شوروی با همکاری ارتش جمهوری دموکراتیک خلق افغانستان جمعاً 9 حمله بزرگ به دره پنجشیر در طول دوران اشغال افغانستان سازمان دادند که منجر به خسارات زیاد به منطقه و اهالی پنجشیر، نیروی رزمی ارتش سرخ و ارتش جمهوری دموکراتیک افغانستان گردید. با وجود اینکه حملات پنجشیر از شدیدترین عملیات‌های رزمی ارتش‌های شوروی و افغانستان محسوب می‌شد، اما در اثر این 9 حمله آنها قادر به کنترل دره پنجشیر نشدند. در ژانویه 1983 شوروی ها به مسعود پیشنهاد متارکه جنگ میکنه. تاکتیک ارتش سرخ در سال 1984 نشانه های از بازگشت به یک برداشت کاملا نظامی از جنگ عرضه میداره، اما این بار با ارتش جنگنده تر. با تعرض 21 آوریل خود به پنجشیر به صورت یک جانبه گام جدیدی در تشدید جنگ برمیدارن. از آن به بعد شوروی ها میکشن اطراف شهرها را خالی کنه و راه های تدارکاتی نیروهای مقاومت قطع کنه. اما با وجود نبردهای سهمگین اطراف هرات، قندهار و خوست در سال 1985 و 1986 به استثنای اطراف مزار شریف هرگز به موفقیت دست نمییابند. رویش سازماندهی نظامی احمد شاه مسعود. با وجود حملات همیشگی ارتش سرخ و ارتش افغانستان، مسعود قادر بود توانایی نظامیش را گسترش بده.
در بهار 1980 مسعود و هزار چریکی که تسلیحات ضعیفی داشتند با نیروهای دولتی و ارتش سرخ می جنگیدند. نیروهای او تا سال 1984 به 5000 نفر رسید. بعد از گسترش ساحه نفوذ مسعود به دیگر مناطق در سال 1985 او دارای 13000 جنگجو بود. این نیروها به سه گروه تقسیم می شدند. اول گروه های محلی بودند و دوم گروه های ضربت، سوم گروه های متحرک. هشت گروه متحرک کماندوهای با تجهیزات سبوک بودند که در گروه های 33 نفره به عملیات چریکی دست می زدند. اینها سربازهای حرفه‌ای بودند که به خوبی آموزش دیده بودند. کماندوهای گروه متحرک دارای یونیفرم بودند که کلاه پکل نماد نیروی منظم آنها بود. تشکیلات نظامی مسعود ترکیب کارآمدی از روش های سنتی رزمی افغان ها و قواعد مدرن جنگ چریکی بود. رویش های نظامی مسعود به عنوان مؤثرترین قواعد جنگ چریکی در بین همه نیروهای مقاومت شناخته شده است. خروج نیروهای شوروی احمد شاه مسعود در جوزای 1367 که پنجمین اجلاس شورای نظار را در پایگاه فرخار دایر کرد و اهمیت ایجاد ارتش منظم در رفتن به مرحله تعرض استراتژیک مورد تحلیل و تاکید قرار داد. او به تازگی گام های نخست با توسعه قطعات مرکزی برداشته بود که قوای شوروی افغانستان ترک گفت. خروج نیروهای شوروی برای وی غافلگیر کننده محسوب می شد، چون کار و برنامه او در مورد ایجاد ارتش منظم و انجام تعرض استراتژیک برای تصرف شهرها و سقوط حکومت مورد حمایت شوروی ها به انجام نرسیده بود. در حالی که احزاب مجاهدین و رهبران آنها در پشاور و منابع خبری مختلف خارجی از سقوط رژیم حزب دموکراتیک خلق در فردای خروج قوای شوروی سخن می گفتند، مسعود این ادعا و پیشبینی را غیر واقعی و پیش از موعود تلقی کرد. او اظهار داشت که سقوط رژیم حزب دموکراتیک خلق با تغییر و تحول وضعیت نظامی نیروهای مجاهدین از حالت دفاع به تعرض مؤثر است. اما در بیرون از افغانستان که ISI سازمان اطلاعات نظامی پاکستان فعالیت محاربوی احزاب مجاهدین به خصوص ولایت مرزی را تحت کنترل داشت، بدون توجه به نظریات مسعود جنگ جلال آباد را در نیمه هوتی 1367 برا انداخت. جنگی که به شکست مجاهدین انجامید و صحت دیدگاه احمد شاه مسعود در هماهنگی و آماده شدن مجاهدین به مرحله تعرض استراتژیک نشان داد. احمد شاه مسعود با وجود موانع و مشکلاتی که توسط ISI و گلبدین حکمتیار ایجاد می شد و تلاش خود در این مسیر چی در سالهای اشغال و چی در سالهای پس از خروج شوروی ادامه داد. او و نیروهایش شهر طالقان را از تصرف رژیم بیرون کرد و به اولین شهر در آغاز مرحله جدیدی که آن را مرحله تعرض استراتژیک می خوان دست یافت. دولت مجاهدین گلبدین حکمتیار رهبر حزب اسلامی که نیروهای خود با همکاری متحدین داخل حکومت کمونیستی نجیب الله روز پنجم ثور 1371 برای تصرف پایتخت و تصاحب حکومت وارد جنوب شهر کابل کرد، با راکت پرانی آتش جنگ شعله ور گردانید. معاهده جبل سراج میان احمد شاه مسعود و عبدالعلی مزاری و جنرال عبدالرشید دوستم عامل جنگ وانمود می ساخت. گفته میشه که در معاهده جبل سراج احمد شاه مسعود به عنوان رئیس دولت، عبدالعلی مزاری به عنوان صدر اعظم و عبدالرشید دوستم وزیر دفاع تعیین شده بودند و هر سه طرف در پای این سند امضا کرده بودند. حکمتیار عقد این معاهده را در او زمان و تا تشکیل شورای هماهنگی در 11 جدی 1372 با دو طرف دیگر این معاهده توطئه و خیانت علیه جهاد و به قول او تشکیل دولت ائتلافی با کمونیستان و ملیشه‌های کمونیست تعریف می‌کرد که گویا برای مقابله با آن جز جنگ راه دیگر نمانده بود.
اما پس از سقوط حکومت نجیب الله که اختلاف و تنش در درون دولت اسلامی مجاهدین میان حزب وحدت هزاره ها به رهبری عبدالعلی مزاری و جنرال عبدالرشید دوستم و نیروهای آنها با احمد شاه مسعود وزیر دفاع دولت بالا گرفت و به جنگ های خونین انجامید. این دو طرف ائتلاف آن روزهای نخستین احمد شاه مسعود متهم به سرپیچی از معاهده جبل سراج و انحصارگرایی در حکومت کردند و امتناع او را از تطبیق معاهده جبل سراج و اتخاذ سیاست انحصاری در حکومت عامل اصلی جنگ می دانستند. احمد شاه مسعود و گلبدین حکمتیار با میانجیگری شاهزاده نایف از شاهزادگان عربستان سعودی، جنرال حمید گل رئیس اسبق ISI و اعجاز الحق پسر جنرال ضیاءالحق روز چهارم جوزای سال 1371 در منطقه شینه واقع حومه جنوب شرقی کابل به مذاکره پرداختند تا رای حل برای توقف جنگ و ایجاد صلح بیابند. هرچند این مذاکره به امضای موافقتنامه آتش بس و تأمین صلح میان طرفین انجامید، اما این صلح پایدار نماند. وقت احمد شاه مسعود یک روز بعد به جمع محدودی در وزیر اکبرخان کابل گفتگوهای شینه را توضیح میکرد، از مذاکرات خصوصی و تنهایی خود با حکمتیار رهبر حزب اسلامی سخن گفت و اظهار کرد که حکمتیار در مذاکرات خاص و دو نفری از من تقاضای تشکیل حکومت مشترک کرد. استدلال او این بود که تنظیم ها و گروه های دیگر نقش و نیروی در افغانستان ندارند. ما با تشکیل یک حکومت مشترک قوی می توانیم به ثبات دائمی دست بیابیم. اما من تقاضای او را رد کردم و گفتم که در افغانستان تمام تنظیم ها در جهاد و مبارزه سهیم بودند و دولت را نمی توان از یک یا دو گروه تشکیل داد و دولت باید ممثل خواست تمام مردم و گروه های مختلف باشد. حادثه افشار. حادثه افشار که از آن به نام کشتار افشار نزیاد می شود، کشتاری بود که در سال 1371 در جریان جنگ های داخلی گروه های مجاهد در کابل بر سر کنترل محله افشار و مناطق مشرف بران رخ داد. این واقعه از شامگاه 21 دلو 1371 آغاز شد و تا شام 22 دلو ادامه داشت. در این کشتار عده زیادی از غیر نظامیان کشته شدند. تا به حال آمار دقیقی از تعداد کشته شده ها منتشر نشده است. این عملیات توسط نیروهای دولت اسلامی افغانستان به فرماندهی احمد شاه مسعود و برهان الدین ربانی به همراه متحد آنها شبه نظامیان حزب دعوت اسلامی افغانستان به رهبری عبدالرسول سیاف علیه نیروهای حزب اسلامی به رهبری گلبدین حکمتیار در منطقه افشار یکی از مناطق پرجمعیت در غرب کابل صورت گرفت. پیش از این عملیات حزب اسلامی مرتباً اقدام به پرتاب راکت از مواضع خود در منطقه افشار به سوی مناطق پرجمعیت در شمال کابل میکرد. این اقدام آنها باعث کشتار هزاران غیر نظامی شده بود. این عملیات برای اشغال مواضع و دستگیری رهبران آنها برنامه ریزی شده بود. طبق گزارش ها نیروهای سیاف دارای عقاید وهابی و تحت حمایت عربستان سعودی بود. آنها با همراهی برخی از نیروهای دولتی اقدام به کشتار، تجاوز و شکنجه مردم و تخریب منازل و آتش زدن منزل آنها میکردند. حمله طالبان به کابل. طی حمله طالبان به کابل مسعود 18 ماه و 12 روز از 21 حدود 1373 تا 5 میزان 1375 نیروهای طالبان را در پشت دروازه های پایتخت نگه داشت و در این مدت سخت‌ترین و خونین‌ترین حملات آنها را در تصرف کابل دفع کرد. طالبان بعد از تسلط بر هرات و ولایات غربی با دریافت امکانات هنگفت مالی، لوجستیکی و نظامی از سوی ISI پاکستان و کشورهای عربی حوزه خلیج فارس در مشارکت با صدها تن جنگجوی مدارس پاکستان و داوطلبان دیگر خارجی با تصرف ولایت شرقی در میزان 1375 به کابل پایتخت کشور دست یافت. او سپس در 19 میزان 1375 با کریم خلیلی رهبر حزب وحدت اسلامی و
عبدالرشید دوستم در ولسوالی خنجان شمال سالنگ معاهده تشکیل ائتلاف نظامی یعنی شورای عالی دفاع از وطن امضا کرد و با این اقدام تلاش جنرال نصیرالله بابور وزیر داخلی پاکستان و سران ISI در جلب حمایت و همکاری دوستم با طالبان ناکام ساخت. احمد شاه مسعود در طول سالهای مقاومت و جنگ با طالبان از هر فرصت و زمانی برای مذاکره با طالبان نیز استفاده کرد تا آنها را به سوی صلح بکشاند، اما این مذاکرات به نتیجه نرسید. عمدترین مذاکرات او در این مورد با جامعه اروپایی در مقر پارلمان اروپا در شهر استراسبورگ فرانسه بود. احمد شاه مسعود در 13 حمل 1380 به مقر پارلمان اروپا سفر کرد و در مذاکرات مختلف و جلسات متعدد با مقامات رسمی و غیر رسمی جامعه اروپا اهداف و خواسته های خود را از مبارزه و مقاومت تشریح نمود. او در همین سفر در برابر پرسش خبرنگاران از پیامش به رئیس جمهور آمریکا گفت: پیام من به آقای بوش این است که جنگ افغانستان و وجود پایگاه های تروریستی تنها به افغانستان محدود نمانده، بلکه دیر یا زود این خطرات گریبانگیر آمریکا و تعداد بیشتری از کشورها در منطقه و جهان خواهد شد. پیامی که تا 4 ماه دیگر تحقق یافت. و پیام ما با آقای بوش است که اگر در قسمت تامین صلح در افغانستان توجه نشه و مردم افغانستان در راه رسیدن صلح کمک نکنه، به یقین که مشکل نه تنها دامنگیر افغانستان بلکه دامنگیر امریکا و تعداد بیشتری از کشورها خواهد شد. ترور احمد شاه مسعود پس از سالها مقاومت در برابر اشغال افغانستان توسط ارتش شوروی و جنگ با گروه طالبان در روز 8 سنبله 1380 در اثر انفجار انتحاری 2 مرد تروریست که خود را خبرنگار معرفی کرده بودند کشته شد. خبر کشته شدن او از آنجا که می توانست به کاهش روحیه همرزمانش در جبهه ضد طالبان بیانجامد با چند روز تأخیر اعلام گردید. پس از او محمد قاسم فهیم که از همرزمان احمد شاه مسعود بود توسط برهان الدین ربانی به جانشینی وی منصوب شد. فهیم پس از سقوط طالبان وزیر دفاع افغانستان و معاون اول رئیس دولت در دولت‌های موقت و دولت انتقالی افغانستان شد. لوی جرگه اضطراری افغانستان که در پایان دولت موقت تشکیل شد به احمد شاه مسعود لقب قهرمان ملی داد و 9 سپتامبر روز ترور شدن وی در افغانستان روز شهید و تعطیل رسمی اعلام گردید. این بود جزئیات مختصر از زندگی احمد شاه مسعود. سپاس فراوان که تا این دم با ما همراه بودید. برای حمایت از ما ویدیو را لایک کنید و نظرات زیبایتون را هم در بخش کامنت با ما شریک سازید. تا ویدیوی بعدی خداوند یار و نگهدار همگیتان.